سلام آبجی. سلام برادر. خوبی؟ تو امروز زیادی خوشحال به نظر میرسیم. چرا؟ اینطوری فکر میکنی؟ بایدم اینطور باشه، آخه داری ازدواج میکنی. منم خوشحالم که تو شادی. من یه دوش میگیرم میام. شما به نوری بگید چای بیارم. خودم برات درست میکنم. راستی داشت یادم میرفت، امروز با شهناز صحبت کردم. شهناز کیه؟ اونی که عکس رو برد، شهناز. من امروز عکس الینا رو بهش نشون دادم. اونم قرار شد با خانواده دختر صحبت کنه. میدونی چیه شهزاد؟ من برات خیلی خوشحالم که بالاخره تصمیم گرفتی فراموش کنی و زندگی جدیدی برای خودت درست کنی. مهمه که به خاطر دل خودت این کارو کردی، نه به خاطر اصرار من. برات خیلی خوشحالم. آبجی، الینا رو که دیدم یاد آنی افتادم. انگار که یه ارتباطی با هم داشته باشه. نمیدونم، حسم به هم میگه یه ربطی به هم دارن. اونا که قبول میکنن مگه نه؟ معلومه که قبول میکنن. مگه کسی میتونه داداش من شهزاد آصف رو رد کنه؟ این امکان نداره، نمیشه. نگران نباش، همه چی خوب پیش میره. تو به این چیزا فکر نکن. حالا زود لباسیتو عوض کن، منم چای درست کنم. باشه. نوری، زود چای درست کن. مطمئن باشم؟ پس یکم بخند برامون. خنده آدما رو خوشگل‌تر میکنه. منم میخوام که شریک زندگیم خوشگل‌ترین باشه، که اونم تو هستی. شخصیت دیگه علی رو دیدم. مردی که منو دوست داره و مراقبه که همسر آیندهش یه وقت ناراحت نشه، میخواد منو خوشحال ببینی. شاید من به خاطر همین افکارشه که جذبش شدم. اون فقط روی من حساسه که خب اینم عادیه. همه مردا برای همسر آیندهشون غیرتی میشن، این که بد نیست. من باید عقاید علی رو درک کنم. به جای اینکه فکرایی بد بکنم، باید بشناسمش و بهش احترام بذارم. آخه اون شوهر آیندمه. این خواستگار خیلی خوبه شهناز. تو دبی مغازه داره، درآمدش خوبه، خانواده‌ش هم خیلی خوبن. البته زیاد درس نخونده، ولی مگه چه اشکالی داره؟ تو این دور و زمونه مرد باید بتونه خوب پول در بیاره. قیافه و تحصیلات که مهم نیست. آره خوبه، درست میگی سعدیه، اما باید دربارش فکر کنم. باید نظر دخترم هم در این مورد بپرسم. سلام علیکم. علیک سلام. آره مامان، بگو میخوای چی ازم بپرسی؟ منم اینجا. بگید ببینم کدوم فروشنده خواستگار منه؟ چی شده؟ مگه مغازه‌دار نیست؟ خیلی خوبه که تو دبی مغازه داره. دخترم، من دارم حرف میزنم، لازم نیست تو چیزی بگی. من دارم حرف میزنم. راستی خاله، از دبی خواستگار اومده؟ خیلی هم خوبه. پس دخترتو بهش بده. چیه؟
نوچ نوچ. خب اگه اینقدر خواستگار خوبی اول به فکر دختر خودت باش. چرا به فکر منی؟ خاله چیز بدی گفتم؟ چیه؟ لطفاً راحتم بذارین. و شما مامان، من نمیخوام با مغازه‌دار ازدواج کنم. مغازشم هر جا که میخواد باشه، دبی باشه یا آمریکا. خواستگار برام آورده، خواستگار از دبی برام آورده. یه جوری میگه انگار که شهرزاد از دبی اومده. این چیشه شهناز؟ زبونشو ببین. منو بگو ازش تعریف میکردم. این چه رفتار زشتیه؟ اصلا به من چه؟ خواستگار نمیخواد، خب نخواد. من میرم. بشین سعیده، لطفا یه لحظه بشین. نه دیگه میرم. ببخشید خواهر، باید برم. صبر کن سعیده. ای خدا، آخه من با این دختر چیکار باید بکنم؟ صبر کن الان نشونت میدم. ببینم لازم بود اینجوری باهاش حرف بزنی؟ الان میره همه جا جار میزنه که تو بی تربیت و زبون درازی. آخرش تو رو میندازه سر زبونا. فهمیدی؟ اون چرا باید یه همچین خواستگاری برای من بیاره؟ من بهش گفتم برات یه خواستگار پیدا کنه. من چه میدونستم تو میشینی برای خودت رویا پردازی میکنی و داستان میبافی. که اینطور؟ یعنی میگی واسه من فقط مغازه‌دار و کفش دوز و آدمای دوزاری و نگهبان و از این سطح پایین مونده مگه نه؟ ارزش من همینه؟ آره؟ راجبم اینطوری فکر میکنی؟ گوش کن، تو دبی مغازه داشتن خودش یه امتیازه. این خواستگارا باید ممنون خانوم باشی که اینجایی. باید بگی خدای شکرت. اگه خانوم این خونه رو نداده بود چی کار میکرد؟ مامان بس کن. جمع به دقیقه لطف خانومو به رخ من نکش. من هیچ علاقه‌ای به این ازدواج ندارم. باید بدونی که من هر چقدر لازم باشه صبر میکنم تو اونجوری که دوست دارم ازدواج کنم. همین. به به، خب بگو نمیخوام ازدواج کنم. بیا یه لحظه اینجا بشین، میخوام یه چیزی بپرسم. بیا. راستشو بگو مامان، به چه نیتی عکسمو بهشون نشون دادی؟ منظورت از این حرفا چیه؟ منظورم اینه که حتما شما در مورد من چیز بدی گفتی یا اینکه برداشتی عکس زشتمو بهشون نشون دادی که اونا بیخیال من شدن و اون الینا با اون قیافه دهاتیشو انتخاب کردن. من چند بار بهت بگم ها که اون شبیه نامزد قبلیشه که تصادف کرده مرده. به خاطر همین میخواد با اون ازدواج بکنه. مشکلی نیست قیافه اون دختر شبیه نامزد قبلیش باشه یا اینکه مایره خان، ولی آخرش با من ازدواج میکنه. تو عقلتو از دست دادی، میفهمی؟ با تو حرف زدن فایده نداره. بشین خیال بافی کن. برو یه کاری کن که تا آخر عمرم تو خونه های مردم مجبور باشم زندگی کنم. نذار از خودم خونه و زندگی داشته باشم.